سلام دوستان، به کانال اکوکوک خوش اومدین. آموزش حلوای شیر خوشمزه و جا افتاده. خب اول یه قابلمه بردارید و این مواد رو داخلش بریزید. 2 لیوان شکر، 4 لیوان شیر معادل 1 لیتر، نصف لیوان گلاب و 2 قاشق غذاخوری زعفران دم کرده، 1 قاشق چایخوری پودر هل. بذارید روی حرارت تا فقط بجوش بیاد. وقتی شروع به جوشیدن کرد خاموش میکنیم. یک لیوان آرد سفید و نصف لیوان آرد نخود رو درون تاوه با هم الک میکنیم. حرارت رو روشن میکنیم و شروع میکنیم به تفت دادن. وقتی بوی آردها بلند شد از تاوه خارج میکنیم و دوباره اونا رو الک میکنیم. یک سوم پیمانه روغن مایع، 2 قاشق غذاخوری روغن جامد اضافه می‌کنیم. صد گرم کره و شروع می‌کنیم روغن و آرد رو کمی با هم تفت دادن. بعد اون شیره‌ای رو که آماده کردید به مواد اضافه می‌کنیم. کمی زیر حرارت رو زیاد می‌کنیم تا حلوا خودش رو جمع کنه. خب حالا حلوا رو داخل ظرف مناسبی بریزید و پهنش کنید. بعد با کمک نوک یه سیخ تزیینش میکنیم. مثل ویدو این مدلی بهش حالت بدید. دوستان حتما کامنت هاتون رو با حروف انگلیسی برامون بنویسید. این حلوا فوق‌العاده خوشمزه و خوش‌طعمه. حتما امتحان کنید. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.